سلام دوستان عزیز، خوش آمدید به یک مشاهده دیگر برنامه اکسل. در این آموزش میخوایم برای شما امروز طریقه ایجاد فرم دیتا انتری را بدون از اینکه از کد استفاده بکنیم، از بخش ماکرو استفاده بکنیم، فقط بسیار ساده در ظرف 1 دقیقه ایجاد بکنیم. اول تر از همه یک جدول تیار تایپ شده داریم. یک جدول را تایپ کردیم و بعد از طریق باردار برازی باردار دادیم و رنگش تغییر دادیم. حالا میریم به منوی فایل، بعد میریم به آپشنز و میریم به قسمت کویک اکسس تولبار و کماند فرم به قسمت کویک اکسس تولبار اضافه میکنیم. پس به قسمت چوز کماندز فرام از اینجا انتخاب میکنیم کماندز نات این درایبون و بعدا ایره پایین تر میبریم یا میشه که انتخاب کنیم حرف اف در کیبورد فشار بدیم با شرط که زبان ما انگلیسی باشه. اتومات به بخش فرم میره. اینجا چی داریم؟ فرم و بعد ایره اد میکنیم با بخش چی؟ کویک اکسس تولبار. زمانی که ایره اد کردیم بعدا بالا اوکی کلیک میکنیم. حال میبینیم که قسمت فرم اضافه شد. باید در داخل جدول کلیک کنیم، خارج از جدول نباشه، بلکه در یکی از وجهات داخل جدول اولا کلیک کنیم و بعد از او میریم بالای فرم در کویک اکسس تولبار کلیک میکنیم. حال دوره که مشاهده میکنین فرم بر ما نشان میده. شامل عناوین شماره، اسم، ولادت، وظیفه و معاش است که شماره یک احمد است، ولد بابر، کارمند و 80,000. حال میخوایم که یک شخص جدید تایپ بکنیم. فعلا نو شخص است، میخوایم شخص دوم تایپ بکنیم. پس به خاطر تایپ شخص دوم بالای نیو کلیک میکنیم. بعدا شماره رو تایپ میکنیم 10. تاب میزنیم میریم به اسم، مثلا نام شخص دوم است ولی، نام پدرش است ضمیر و وظیفهش است مثلا انجینیر و معاش هم است 30,000. بالای نیو باز کلیک میکنیم، میبینیم در شخص دوم اتومات اضافه شد. باز در شماره نشته میکنیم 11. تاب تایپ میکنیم واحد، تایپ میکنیم نام پدرش است جمیل، وظیفهش هم است مثلا مدیر و معاش هم است 40,000. بالای نیو کلیک میکنیم، میبینیم که شخص 11 هم اضافه شد. اگر کدام شخص اشتباه درج شده باشه میتونیم با استفاده دلیت رو دلیت بکنیم. از طریق پریویوس میتونیم بالا بریم، از طریق نکست پایین هم پایین بریم. مثلا ما شخص 11 رو میخوایم که حذف بکنم. شخص دوم یا 11 دوم ولی است. اگر بالای دلیت کلیک کنم حذف میشه. میگم اوکی، ببین شخص نهم است، مستقیم 11 میشه. میگم 11 هم حذف شد، دلیت. اوکی، پس هم 9 شخص باقی ماند. و بعد از او ریستور داریم. مثلا ما ده احمد تغییر میدیم نامش به سمی، معاش هم میسازیم 200. میخوایم پس به حالت قبلی بره، میگیم ریستور. پس احمد شد، اونم 80,000 شد. این بود طریقه ایجاد کردن فرم دیتا انتری. زمانی که در داخل فرم تایپ میکنیم با استفاده از نیو میتونیم اون را به جدول انتقال بدیم. امید است از ویدیو ما خوشتان آمده باشه. ویدیو ما لایک بکنین. اگر جدید ما چنل ما سرتین چنل ما سابسکرایب بکنین و زنگ بلند رو فشار بدین تا ویدیو جدید که آپلود میکنیم اونها را هم مشاهده بکنین.